سلام و درود به همه گیمرهای عزیز، به خصوص پابجی پلیرها. حالتون چطوره؟ امروز قراره در کنار همدیگه اکت اوپنینگ داشته باشیم از بهترین مودم 5G بازار ایران و زیر 15 تومن. البته قبل از کیت اوپنینگ و آنباکس این مودم یه صحبتی هست که می‌خواستم باهاتون در میون بزنم در رابطه با رشد پیج هستش که گیمرها یا کانتنت کریتور چند دسته تقسیم میشن. یه سریاشون تولید محتوای فان انجام میدن، یک سریاشون ادیتورن و یک سریاشون گیمرن. دوستان که یه زیر ساخت اینترنت مناسب داشته باشن، لند کنی مپ رنگیل با 50 کیلو وین بیای بیرون. من از این دسته از گیمرها هستم که دوست دارم چه شلوغ لند کنم و یه گیم پلی خیلی خفن داشته باشم و بچه‌ها با دیدنش لذت ببرن. اما چون متاسفانه ادیت ویدیو ادیتور میخواد، ادیت ویدیو هزینه‌اش خیلی بالاست. ادیت هر ویدیو مثلا برای اینستاگرام از 300 تومن تا 1 میلیون شروع میشه و من اینکه چون اینترنت و زیرساخت مناسب نداشتم نمیتونستم لایو بذارم. اگه با این مود مشکل لایو گذاشتن اون حل بشه، بهتون قول میدم هم سریع رشد میکنیم و هم در آینده ممکنه که برای ادیت ویدیومون ادیتورم بگیریم. بریم با هم دیگه این مودمو کیت اوپنینگ آنباکسش کنیم. امروز به دستم رسیده داغ از تنور. بعد بریم که بازش کنیم داخل جعبه و مدلش هم بهتون بگم در ادامه. چسمالیش هم کردن. ما جنگی بازش کنیم. و خب مودم اومد بیرون. مودمی نیست جز مودم دو از شرکت هواوی که به سفارش شرکت عمانی یا اماراتی ساخته شده. بچه‌ها این مودم یکی از بهترین مودم‌های 5G در حال حاضره که تست و نتیجه‌هاش هم واقعا شگفت انگیز بود. در ادامه میریم با هم دیگه از نزدیک ببینیم نماشو، آپشناشو و تست و بنچمارک و اسپیدش هم با هم دیگه ببینیم که آپلود و پینگ و دانلود به ما چی میده. بریم از نزدیک ببینیم. خب بچه‌ها این باکسمونه. چسباشو وکیوم سختی هم داره. مودم داخل جعبه. بریم اقلامش رو ببینیم. آداپتور باید برش تبدیل به سری هم بگیریم که 3 شاخه است. به ساندوی باری کابل لن کت 6 که روش گذاشتن. البته من یه کابل کت 8 هم دارم که الان وصل مودم VDSL هم از این 2 درجه بهتر و بالاتر. آووکادو مودم سنگی هم هست. مودم X28 پرو دو بچه‌ها ساخت شرکت هواوی است. اینجا پایینش هم نوشته مدل ZLTE X28 پرو. این هم صورت کلی مودم که دکمه VPS و 5G و آنتن و دکمه خاموش روشنش که بریم در ادامه برام دیگه وصلش کنیم و تستش کنیم. باکسش رو بذاریم کنار، با باکسش کاری ندادیم. خب بچه‌ها من ست کانفیگ مودم X28 پرو رو تمام کردم و ستش کردیم با سیم کارت ایرانسل. بریم تستای مربوط به دانلود، آپلود و پینگ هم داشته باشیم و فرقش رو با گوشی
سیم کارت ایرانسل تست رو بگیریم. پینگ 40 داده بهمون. دانلود 52 مگ، پینگ 40. و آپلود 11 تا 12 را فکر کنم. با آپلود 11 و ممیز 15 صدم به ما دانلود داد. این از تست مودم. بریم برای گوشی هم یه تست بگیریم. سیم کارت ایرانسل کلا نابوده فکر کنم. باید یه تست از سیم کارت های دیگه هم بگیری. البته جایی که من زندگی میکنم کلا زیر ساخت اینترنت کویره، یعنی اصلا نابود اینترنتی اینجا. تو گوشی میبینیم که به چه شکلیه. دانلود 9 مگ دانلود داد به ما. تست اسپید سیم کارت ایرانسل پینگ 41 ولی دانلود 9 مگ داد به ما بچه. دانلود 9 مگ، یه خودتون بفهمید اینجا اینترنت چقدر نابوده. تازه با وجود همچین مودم میتونستیم این اعداد رو به دست بیاریم و تستش بکنیم. حالا میریم با سیم کارت‌های دیگه هم تستش میکنیم. به هر حال امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو دیگه فعلا بدرود.